بسم الله الرحمن الرحیم. شما امروز توقین که ما او موضوع را انتخاب کردم ببخشین که واقعا حقایق را نشون میده و امو ریشه فساد را، ریشه امو مغربی ممالک را که در دنیا اینها چی قدر کشت و کشتار کرده. در هر جای دنیا اگر جنگ است، در دنیا جنگ و جدل هست، کشتار هست، از خاطر امزی امریکا هست، از خاطر امزی مغربی ممالک است که در ملک خود خو اینا هیومن رایتس خمونن، هیومنیتی خمونن، لیکن خودش در دنیای جهان در ترقی پذیر ممالک در ایشیا که است، در اسلامی ممالک است، اینها فساد را انداخته. حتی یک ویدیو از من انشالله ما در افریقا اینها دایمند از اونها، سونی از اونها، جواهرات از اونها، الماس از اونها اینها دزدیمونه و غارتمونه. یکی از موضوعهایی که امروز در خدمت شما میخواهیم بگم درباره به وجود آوردن القاعده، داعش و جبهت النصره هست که این سه گروه را و این سه گروه افراطی را، اکستریمیست را، مذهبی به ظاهر مذهبی را، اینها را که اگر توخکنی ویکیلیکس اینها را گفته که توسط CIA امریکا و توسط ایجنسی سعودی عرب اینا به وجود آمد. خودی ارلی کلینتون هم ایرا اقرار کرده چندین بار که ما داعش را به وجود آوردی به خاطر مسلمان ها که ما آخری یک نتیجه گیری مونم. لذا در افشا گیری که افشا مونه اسناد را یا مدارک را یا پروف را که پیش مونه، اینها داعش را برای اهداف شوم خو به وجود آورد و تقریبا امی ویکیلیکس که است تقریبا 500,000 یعنی 505 لک اسناد پروف پیش مونه که ای سعودی عرب میلیاردها دلار خرج کرده و در از ابتدا اگر توخکنی سوئد یونین که است امی رشیه موجوده که او زمان منیش دیگه ممالک هم بودک، ای امی مذهب را از تولز استعمال کرده، جهادیار از تولز استعمال کرده و او زمان افغانیا را یعنی خود افغانستانیا را برای جهاد آماده کرد و میلیاردها تومان خرج کرده که در خلاف سوئد یونین کنه و اینا در خلاف جهاد اعلان کنه و واقعا جهاد اعلان هم کرد و جهاد از ناکامیاب هم شد. به ظاهر پاکستان هم در این مسئله ملوث بود و جنرالای پاکستان چه خاصه پیسه خوردن از این جهاد و امی جگ منی بریکی جگ گبوم که جنرالای پاکستان همزو زمان اینها زبانشی شیرین شد و اینا مزد دیناره که مو مذهب را به عنوان تولز استعمال کنی. طالبان را دیگه از بعد بینا زیاد سپورت کرده مختلف شرایط ها که عالی فعلا کم ذره تعلقات خراب شده و در منی باردر درو جنگ شده رایه که او هم از خود خیالایده دلایل داره. آهسته این گروه جهادی را که خلاف سعودی یونان جور کرد و ای بسیار اینا متوجه شد که بسیار خوب تولز است. آهسته اینا القاعده را در دنیا در وجود آورد و امریکا برای اهداف سیاسی خو، اهداف ملکی خو، مفادات ملکی خو و برای غارت دیگه ممالک ها و برای اینکه کمپانیای اسلحه فروخت چونه از طریق القاعده 11 سپتامبر را یعنی 11 سپتامبر امو دو تاور را که است اونا تباه کردن از طریق امزی القاعده و باز بعد جواز میلاو شد که برای عراق و افغانستان حمله کنه و اسامه بن لادن را اون اخیری در کمک آیسای پاکستان او را کشتن. بعضی هم میگه که او گمگور است گوجای امریکا، بعضی هم میگه او مهره سوخته شده بود دیگه او را کشتن. اذا بعد از یک دهه یعنی 10 سال بعد آهسته اینا القاعده که کار خوز گنا گرفتک و مختلف ممالک را برایش که حمله کردن و من افغانستان هم آمدن دوباره آهسته اینا داعش را به وجود آورد که همونطور گفتم هیلری کلینتون آشکار گفته که مو داعش را به وجود آورده و داعش را ترین کرد و سعودی عرب هم این گروه مذهبی افراطی را، اکستریمیست را بسیار زیاد مالی امداد کرد و ایرا در سوریه که است رایی کرد و در سوریه دیدی که چی مشکلات به وجود آمد و سوریه که است امروز ما خودم که زیارت رفتم بسیار بدال شده و البته داعش را قطر هم که است حمایت کرد و کمک مالی کرد و بعدا هم موقع که قطر پشیمان شد. بعد یک جای دیگه ویکیلیکس در 10 سال یعنی در 10 سال 10 میلیون پروف و اسناد پیش کرده که داعش را کی به وجود آورده. CIA امریکا و ایجنسی سعودی عرب اینا دو یک جای شدن و داعش را به وجود آورد که تاکه چین را هم
مشکلات برش ایجاد کنه، ایران را برش مشکلات ایجاد کنه و حزب الله را برش مشکلات ایجاد کنه، سوریه را خود در بدر کدک. ایران هم بسیار د هوشیاری دمنی سوریه داعش را از طریق سلیمانی قاسم سلیمانی اینا را شکست داد که از بعد دیدی که اونها را ترور کرد و شهید کرد. لذا اگر ما توخ کنی که داعش را، القاعده را و جبهت النصره را که ما میتر در لابلای کلمات خو گفتم، یکی از وجوهات چی بود که نه دمزو اهداف شوم خو بیرسه، د اهداف سیاسی خو بیرسه، د غارتگیری کنه د دیگه ملکاتیلی عراق را بگیره، سوریه را کسته از خاطری که حزب الله نزدیک شده بود و حزب الله را ایران از طریق سوریه مثلا کمک میکرد، نظامی کمک و مالی کمک میکرد باید سوریه را حالاتش خراب کنه و که اسرائیل محفوظ بمونه و چون حزب الله در مقابل اسرائیل یک کلان رزिस्टेंस است و عالم میگن که امی حزب الله در خلاف از نه بر سر پیکار هست. یکی از وجوهات دیگه ای که این گروه های افراطی را به وجود آوردن و القاعده و جبهت النصره و داعش ولی خونخوار که اینها را بسیار خونخوار اینا پیش کردن، به خاطر ازی پیش کرد عزیزان من که اسلام را چهره مسخ شرا نشو بیده، اسلام را چهره ظاهری که اسلام بسیار خشونت والا دین است، مذهب است، چون در یورپ درو که آمار را انسان تو من ریشور تو من مردم گرویده اسلام مشه، گرویده مسلمان ها مشه، یعنی مسلمان مشن. لذا اینها ای راه را که است میخواست رو کنه، ای گروه ها را پیش کرد، نشان داد و دمنی 11 سپتامبر که است و دماکار که اینا کراو کرد تاکه امو رای ترویج اسلام و وسعت اسلام که درو پیلاو مشود اورم رو کنه. لذا زنی من مو داعش را یا جبهت النصره را یا القاعده را اینا رو میگه که اینا را سیکولر مالک جوړ کړ. عالم اینجا ما دوباره مون نتیجه که برای مردم خود خو میخوای بگیری که اینها مثلا ایران فوبیا و اینها عرب را فقط که حزب الله عربیه فلان است از چیزا پیش مونه بسیار کوتا فکرم هستن، حقایق را پس پشت خبر ندارن. لذا و شیدایی از این مغرب ممالک هستن و این تکنولوژی از نار در روخ مردم میکشه، هیومن رایتس از نار در روخ مسلمان ها یا در روخ علما میکشه. حقیقت چیه؟ اگر در ملک خو اینها از دروغ یک پرنده را یا یک جانور بچاو مونن، خب دیگه انسان ها اینا انسان نیستن. در سوریه انسان نیه، در افغانستان انسان نیه، در لبنان کست انسان نیه، در غزه که 41 یا 42 هزار نفر به شهادت رسید اینها انسان نیه. یک روز اینها روک کردن اسرائیل به صحیح معنی لا بتر اسلحه میدن کمک مونن، مالی کمک مونن می امریکا. خب شما کدام آزاد ملک را تر سلوگان چی میزنین که است که اینجا آزادی است، اینجا ترقی است، اینجا هر کدام مکتب خرمیتن ده آسانی و ده آزادانه که است پیش ببره. تازه منجم که خودی گورنمنت های از مثلا مثال که تو پر میج بینی بریکش باز بگم که جلوس اشرار را اجازت میده، خوش دوباره ترس میکنن که جلوس اشرار را چرم عبور کردی. خب بابا خوش ممکن نه سیکولر است و سیکولر ممالکیه که هر کس در مکتب ش آزاد است دیگه. لذا زنی من ای دوگانه و ای امو پشت صحنه را پشت پرده را ای سیکولر و دیسی افرادهای از ما هیچ وقت نشون نمیده. اینا هیچ وقت نشون نمیده. شماها باید انفارمیشن خو زیاد کنین، شماها باید نالیج خو زیاد کنین، شماها باید تهاجمی برای ازنا پوست کنین، ویدیو جور کنین و اینها را که است دغاری مشکل است چی کنین از کاکورتا که ازنا بگین تا دیگه اینا جرأت نکنه که اهل بیت شما رو توهین کنه، اسلام شما رو توهین کنه، درباره بی‌حیایی که است اینا سریام گپ بزنن. پروردگار عالم و شما را بیدار کنه و عاقبت بخیر کنه. والسلام علیکم و رحمت الله و برکاته.